این بگا از خاطر یک مریض که چی میشه تکلیف داشت پیش یک دکتر رفتم که از دکتر ایچیم کلانترین دکتره. خب رپورتر نشد دادم درباره رپورتر چی که او گفت خانده که گو دایگنوز گو دیگه دکتره مرا تشخیص کرده تشخیص از او خان باز مرا سر ما خلاص کرد که دکتره که خالی پیسه میگره لاکار روپیه زدم باز آخرش میگه بلا ابو بخشی ما زیاد کوشش کردم نشد. بازو دکتر یک گپ را گفت دل مو بلی از را نموسزه دل یک دکترم گفت بلی از را نموسزه. گفتم از خاطر چی؟ گفت ما یک کس که چی میشی صرف یکونیم نمبر عینک در کارش بود برایش عینک نوشته کردم و قبول نکرد. رفت کراچی 1,80,000 یک چیم اپریشن کرد 1,80,000 دیگه چیم اپریشن. بعد از اپریشن حالی همدا 3.5 نمبر عینک در کار شده. بعد از اپریشن امی تر گفت یک آدم را عینک دادم علمدار روड چندانه دکان عینکه. گفتم که طرف شما بچه‌شم ایمانداره دکاندارایشم بسیار د صداقت و ایمانداری کاروبار نه برو از علمدار روड خود خو عینک بگر 1000 دکان که دیلت شد. گفت تصادفی صبحشی در جنار روड یک دکان رفتم که مو آدم یک عینک د 7000 روپیه خریده از جنار روड. دکاندار را گفتم خدا تو رو بیشرمانه عینک خود د 300-400 روپیه بیله میارزه تو چرا د 7000 دادی؟ گفت صاحب تا که می آدم آمد ما میره عینک نشان دادم د 1200 روپیه. گفت نه خوب تر شی بدی. گفت یک دیگه عینک را نشان دادم د 2000. گفت نه خوب تر شی بدی. گفت دیگه عینک نشان دادم د 5000 بای کردم. گفت نه خوب ترش نشان بدی. گفت اینمی عینک را تو 300-400 مگی 600 روپیه میارزه اینمی را د 10000 روپیه ما از را گفتم. گفت زباد گفت خوب بیا اینا لی کم در قیمت چی جور بیا. گفت زده خلاصه ایره د 7000 خرید رفت. گفت علی ما چیز کار کنم؟ او دکاندارم گفت با خدا وقت که حضرت ایمانداری سودا سامان درنه د ایمانداری سودا امنه. گفت دیگه د بازار هیچ کس وقت د ایمانداری مال اصلی نمیده آدم را. دکان ازرگو اوتر اینکایا اوتر خوب چیزایا. گفتی نه خودون چی بری حلال شده و ما مور خدا شرمنده دیگه ما هم پیسه را گرفته نمیتنی. همین رقم یک قصه کنه دیاد ما هتل خسربری خدا مغول چارت ششته بودم. همین شو بازی ازرگو را دارسی و نخوری شما خبر دارین. یک لشکر خاتونو آمد چشت نان خوردو. خب ما مفهمم دیگه که مینا کوتگی نیه. یک دانه دختر از بین زنا آمد پوتکی یک پاکت تاول مکد. گفت لاله گفت نه خانوار خسور مایا مو کالا خریدو هم ده ماره نه بیری خوتیار کده ما کوتگی مینا افغانستانیه. گفت اینی کالا را یا بسیار دیر میشه ای گبره که ما نخلنم شاید 10 سال شنه شاید 18 سال شنه. گفت اینی کالا را اینا برای ما ده 25000 روپیه خریده یک ذره خوش از من نم ده. امیر تو پوتکی عذاب بشی ببر امیر واپس کن. خب ما دیگه شیشتد دیگه اوتر نان خرابات منه که خدا نجات بده نه یار 20 نفرم دا بود که 22 نفرم دا بود دیگه. ما بردم میره دکان اوغو کارشم قنجقش بوده رفتم یک لحظه جنجال کردم که واپس کو اوغو جنجال نکرد. خیر ما قدر جنجال کردم گفتم که د جان تو بس دوستای خو میارم رحیم کاکړ میارم یا قیم آغا را میارم حضرت علی را میارم د جان تو. آخر شی کالا را مرا واپس داد 21,500 روپیه واپس داد. گفت کالا را خوب خدا که واپس کنم یعنی باقی پیسه خوب بر کالا د 3,500 روپیه. گفت ازرگون شما مایا کالای 3,500 د 25,000 مبره. گفت تو دماغ خراب مای بلی آدم واپس نیم. ما گفتم نه ما دمی بازار زندگی نو ما خبر بودم که توی را بسیار گران دادی همزو خاطر ما گفتم که توی را واپس کن. اینالی ما امی عادت خور بدلی کن. امی یک آدم که شما رو گفت اینی چیز را بگیرین توخین کوالیتی را قیمت چی قچی دا کوالیتی تایی کن
اینا که بس نه از اینکه دا خوبتر بدی نه از اینکه دا خوبتر آخر تو حلال منه نه و کراچی کی مورین تا کی डॉक्टर खबर مشه که ازره از کویتا هم ده वो कहूँ चाकवाक तेज बना था जानशम फौरन जाओ 2.5 लाख जमा करो बोरू 5 लाख जमा को बोरू 10 लाख जमा को बोरू 6 लाख जमा को अजून जमाइन नाजोरियस गए ना बत्तर पैसा खर्च दा आम्ही राज शमा ख्वाहिश कदम की मेहरबानी कदा आम्ही पैसा दा करारी बिचार दा मुश्किल पैदा हमशा बच्चे शुम पैदा ना अगर खुदन शुम पैदा करें तो बस मु फामिन अगर बच्चे शुम पैदा ना अगर एगो रिश्तेदार दिखे शुम पैदा कर बरे शुम पैसा रही ना आम्ही पैसा अर्जिश बु फामिन नहीं सेम वीडियो इसमाया दबारे हमजी फजल खर्ची बेखी कबो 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 शुमो नौमिच तो मगम दिगा मिनारे इस नंगो मिना के नमशा बेजब नमशा मगर ना मा कार खुद कर अंजाम में सलामत बशीन तमाम शुमो